سلام، ما دکتر نوید خپلواک هستم و بحث امروز ما خیلی مهم است. دفعتا بعض مریضا دچار دلبدی و استفراغ می گرده و در کمترین مدت تب و لرزه داره و بالاخره به شفاخانه و دکتر مراجعه می کنه. امی موضوع را خلاصه تر می سازیم که چگونه اینها به وجود میاد. یکی از مهمترین علت دلبدی و استفراغ شدید با تب و لرزه فود پایزنینگ یا مسمومیت غذایی است. چگونه مسمومیت غذایی به وجود میاد؟ خب زمانی که باکتریاهای مضر در محیط بیرونی مواد به نام تاکسینز یا مواد زهری خود به داخل مواد غذایی جابجا بکنه و بعد این مواد غذایی را ما بخوریم، سبب عفونت و التهاب در کانال هضمی میگرده که به شکل دلبدی و استفراغ توأم با تب و لرزه شدید احساس میگرده. این تاکسین ها بیشتر توسط باکتریای به نام استافیلوکوکس آریس یا استف آریس تولید میگرده و یکی از علت هایی که مریض مسمومیت غذایی پیدا میکنن جابجایی مواد زهری باکتریایی به نام استف آریس در مواد غذایی است. در پهلو اینا باکتریای دیگه که خیلی زیاد سبب دلبدی و استفراغ میگرده، هلیکوباکتر پایلوری یا اچ پایلوری. در مراحل اولیه التهاب تنها دلبدی موجود می باشه. زمانی که این دلبدی به استفراغ تبدیل گردید باید بدانیم که عفونت توسط اچ پایلوری در معده به وجود آمده و این استفراغات میتونه سبب بیرون آوردن خون از جهاز هاضمه خصوصا از معده بگردد که بیشتر نشان دهنده زخم معده میگرده. خب علت دیگی که سبب دلبدی و استفراغ شدید تو هم با تب و لرزه است کولسیستایتس یا عفونت کیسه صفرا. کولسیستایتس چی وقت به وجود میاد؟ کولسیستایتس خب کیسه صفرا یک ذخیره‌گاه کوچک بر مایع صفراوی است که جهت هضم شحمیات و مواد مختلف غذایی از آن استفاده میکنیم. یک کیسه کوچک است، مجرایش بر واردینم یا به اثنای عشر باز شده و تحت کبد یا جگر موقعیت داره. هم میتونه توسط باکتریاها و هم میتونه توسط سنگ یا سنگ کیسه صفرا عفونی گردد. زمانی که موجودیت عفونت ها در کیسه صفرا ارزیابی میشه باید متوجه باشیم که مریض درد خیلی شدید در ناحیه رایت هایپوکندریال یا قسمت راست و بالای شکم رایت هایپوکندریال پین، این درد ما مستقیما به شانه راست سرایت میکنه، به پشت شانه راست بین دو شانه انسان قابل ملاحظه است. در پهلوی این که مریض درد خیلی شدید داره، دلبدی و استفراغات شدید جمع تب و لرزه مریض که در این صورت باید یک التراساوند صورت بگیره. اگر عفونت کیسه صفرا موجود بود میتونیم علت عفونت از بین ببریم. اگر علت سنگ کیسه صفرا بود در صورت موضوع به جراحی محول میشه، سرجیکال ریساسیتیشن خیلی مهم است. اگر علت عفونت کیسه صفرا قبلا هم سنگ کیسه صفرا بود و مریض به بار 2 و 3 این وضعیت تجربه کرد، در صورت بهتر است که کیسه صفرا را توسط عمل جراحی برداریم و اگر عفونت موجود بود از آنتی بیوتیک ها میتونیم استفاده بکنیم و مریض مهار بسازیم. ولی در این وضعیت باید خیلی متوجه باشیم که نل پر اورال یا مریض هیچ چیز الا ختم معالجه نباید بخوره که موضوع دلبدی و استفراغ شه به این صورت کنترل بکنیم. خب موجودیت عفونت در غده پنکریاس یا پنکریاتایتس میتونه سبب دلبدی و استفراغ خیلی شدید بگرده. اگر عفونت حاد باشه، دفعتا به وجود آمده باشه، مریض درد خیلی شدید در ناحیه اپیگاستریوم داره، در قسمت بالایی شکم، پین این اپیگاستریوم. این درد ما یکی خیلی شدید است
بیشتر اوقات مستقیما از قسمت بالایی شکم به کمر شکم سرایت میکنه. radiation to back. و کتش مریض دلبدی خیلی شدید و استفراغ خیلی شدید داره. هر چی که میخوره دوباره استفراغ میکنه. جمع تب و لرزه و درد شدید استخوان‌ها. اگر با این وضعیت روبرو بودیم میتونیم در خون هورمون‌های لایپیز و امایلیز انزایم‌های لایپیز و امایلیز ببینیم. در اکثریت اوقات با موجودیت عفونت‌ها، خصوصا عفونت حاد، این دو انزایم بیش از حد نرمال در خون قابل دید است. خب اگر با یک وضعیت روبرو شدیم چگونه میتونیم منیجمنت یا معالجه را پیش ببریم؟ در اولین مرحله زمانی که مریض به دکتر یا به ارگان‌های صحی مراجعه میکنه، نل پر اورال یا NPO باید نگه داشته شود. معنیش چیست؟ هیچ چیز از طریق دهن باید خورده نشه. هر حمایه یا هر تغذیه که صورت میگیره از طریق رگ باید باشه. و در مرحله دوم باید خون معاینه بکنیم، خصوصا CBC. بلند بودن WBC یا کرویات سفید نشان دهنده عفونت است. میتونیم از ستول انالیسیس هم استفاده بکنیم یا تجزیه و تحلیل مواد غایطه تحت میکروسکوپ. در موجودیت عفونت حاد و مزمن غده پنکریاز، موجودیت شحم یا قطرات شحم در مواد غایطه دیده میشه. اگر با درد شدید قسمت بالای شکم روبرو بودیم، جمع دلبدی، استفراغ، تب و لرزه، از ابدومینال التراساوند یا UCG میتونیم کمک بگیریم. سونوگرافر یا دکتر التراساوند زخامت کیسه صفرا، زخامت دیوالهای کیسه صفرا و سنگها در کیسه صفرا را پیگیری و مطالعه میکنه. stones in gallbladder اگر موجود بود بالاخره در اونجا میبینیم که علت دلبدی و استفراغ و عفونت کیسه صفرا سنگ است یا نه. اگر بود به تاریخچه میریم که قبلا هم با این وضعیت روبرو شده بود یا نه. اگر ریکرنت بود در اون صورت بهتر است که مریض جراحی بکنه، سرجیکل تریتمنت که عبارت از کولسیستکتومی یا برداشتن کیسه صفرا است. خب میتونیم در خون انزایم اگر مشکوک شدیم که ای تب و لرزه و استفراغات شدید و درد شکم از برخواسته از عفونت غده پنکریاز است. غده پنکریاز یک غده کوچک است که در اینی ناحیه موقعیت داره. وظایف خیلی مهم داره. تولید و ترشح هورمونی به نام انسولین که شکر را کنترل میکنه هم جزء وظایف غده پنکریاز است و سهم بارزش در هضم مواد غذایی. انزایم لایپیز و امایلیز در خون میبینیم. اگر زیاد از حد نرمال بود در اون صورت مریض اکیوت پنکراتایتس یا عفونت حاد غده پنکریاز داره که در این وضعیت مریض درد خیلی شدید داره در ناحیه معده و مستقیم به پشت بدن سرایت میکنه. خب میتونیم از CT سکن ابدومن استفاده بکنیم تا تمام ارگان های موجود در جهاز هاضمه را به درستی مطالعه و علت اساسی را پیدا بکنیم. خب اگر علت پیدا شد در اون صورت میریم به معالجه. قبلا گفتیم که انتراوینس روت یا معالجه از طریق رگ و تغذیه از طریق رگ ممکن است. اگر به مریض از طریق دهن چیزی بتیم بدون شک استفراغ و دلبدی را شدت میده. تقویه یا سپورت از ملتی ویتامینز و ملتی منرالز میتونیم برای تقویه مریض استفاده بکنیم. اگر عفونت موجود بود و ریشه در میکروب داشت، آنتی بیوتیک ها خیلی نتیجه عالی میده. ولی این آنتی بیوتیک تحت نظارت دکتر در شفاخانه بعد از بستر شدن مریض تطبیق میگرده. اگر تب و لرزی شدید موجود بود میتونیم از آنتی پیرتکس یا دواهای ضد تب استفاده بکنیم. پاراستامول حسب ضرورت به مریض تجویز میگردد. SOS در وقت ضرورت اگر تب و لرزی شدید داشت.
مایات بیشتر از طریق رگ باید به مریض داده شود. فلیدز چون تب سوزانه که مریض داره و روزها را سپری کرد میتونه سبب دیهایدریشن یا کمبود مایات بگرده و این یک تکلیف، یک دردسر دیگه در این وضعیت است که بیشتر اوقات دیهایدریشن اصل عفونت و التهاب از بین میره و عوارض دیهایدریشن در مریض باقی میمونه. چون استفراغات شدید صورت گرفته، دلبدی شدید صورت گرفته، تیزاب ها هم از معده بالا آمده، میتونیم از پی پی آی، از پروتون پمپ اینهیبیتورز هم استفاده بکنیم، مثل اومپرازول، ازومپرازول و امثال از اینا. انالژزیکس یا دواهای ضد درد برای کوتاه مدت تا زمانی که مریض بستر شفاخانه است نیز باید برای آرامش و تسکین درد استفاده شود. خوشبختانه این دلبدی و استفراغ شدید بعد از مراجعه به دکتر و شفاخانه به زودترین فرصت قابل معالجه و مهار شدن است. برای استفراغ مریض از آنتی امتکس یا دواهای ضد استفراغ باید استفاده بکنیم. آنتی امتکس اگر دلبدی و استفراغ حاد و شدید موجود بود، در او صورت میتونیم از دواهای قوی برای مهار کردن وضعیت چون اندونستران استفاده بکنیم. بیشتر از 3 روز الا 7 روز در بر نمیگیره که اگر عفونت ها موجود بود اونا را از بین ببریم، ولی اگر موضوع به طرف جراحی میره، برداشتن کیسه صفرا، اگر علت دلبدی و استفراغات شدید کیسه صفرا بود و علت عفونت کیسه صفرا هم سنگ در کیسه صفرا بود، در او صورت جراحی حکم حتمی است. ممنون.